مسئول کمیته تربیت مردم استان بودند. Boş
حضور در مسابقات جهانی کیش که دوم تا 7 مهر ماه برگزار شد. ورزشکار عزیزمون آقای شهریار شور از ورزشکاران و قهرمانان کشور و آسیا از دوستان عزیز سیرجانی اونت که در مسابقات انتخابی عراق مقام دوم را در مجمع شطرنجی کسب کردم و توسط کمیته فنی انتخاب شدم برای مسابقات تیم ملی و مسابقات جهانی کیش که دوم به افتخار آقای شهریار شور یک دست مرتبتون داشته تشکر کنم که فرام گرفت. آقایشون قهرمان فنی دوی مسابقات قهرمانی کشور و همینجور قهرمان آسیا هستند. یک بار دیگه جانانه تشریف بفرمایید. هرچند این تشریف واقعا در حد و اندازه نبود ولی واقعا سعی کردیم مقداری روی تشریفتون کرد. مجدد جناب آقای شور ورزشکار عزیز افتخار رستم رو تشریف بفرمایید. خدا بفرمایید. همینجور دعوت می‌کنم از آقای حسین شیخ‌علی قوی‌ترین مرد کمری دوره استان و تقریبا بالای 10 سال مسئول کمیته خلیفه مردم استان بودن. از قهرمانان خوب و خوش اخلاق کرمان و شهر سیرجان نه
مانتو طبقه خارج همراه مانتوی بهاره طبقه مانتو پیچی طبقه مانتو طبقه خارج همراه مانتوی بهاره طبقه مانتو پیچی طبقه